فوت کنی بعد بریم. بشین شهرزاد. خب چند تا آرزو داری؟ چند 12 هم سلامت باشی. نه خیلی دعایی من همیشه از اینکه شبیه کسی دیگه باشم خوشم نمیومده. خودم و دلم میخواد داشته باشم. شهرزاد. من شهرزاد شکوهیوند، متولد 25/1/65. محله بچگیم نظام آباد بود، خونه مادر بزرگم و ما تا 7 سالگی من اونجا زندگی میکردیم. اینم خونش. ما طبقه پایین زندگی میکردیم. الان مستاجر. نمیدونم چجوری ما تو این حیاط شعله زد میپختیم این همه آدم. آره واقعا وسیله رو دیدم بالا. آره. از مام بزرگتون. خدا هم رحمت کنه مام بزرگتون هم مادرتون رو. قربونت برم. بفرمایید اینجور همین الان همین حس. قربونت برم. مرسی. همین که الان دارم میبینم برام خیلی عالی. مادر بزرگ من دهه 30 از همسرش جدا میشه، از تبریز میاد تهران. خیاطی بلد بوده، خیاط خونه را میندازه و یه خونه بر خودش تو محله نظام آباد میگیره. مادر بزرگم از یه خانواده متمولی میومده که اتفاقا مادرش هم یه کارخانه جوراب بافی داشته. پدرش هم با والی شهر مراوده داشته و تجارت میکرده و خانواده متمولی داشتن. پدر بزرگ من اون زمانی پسر خیلی خوشتیپ، خوشقامت، زیبایی بوده که دنبال دخترای هم خوشگل بوده هم پولدار. و مامان بزرگم میگفتش اون زمان سرباز بود. من هر وقت میرفتم ماست بخرم از سر کوچه، علی میومد با دوچرخه میزد زیر دست من، ماسته میریخت که من دوباره بیام برم دوباره ماست بخرم و بعد اینجوری عاشق همدیگه میشن. علی خیلی دنبال پول و مال و اموال بوده به قول معروف و دنبال خانمای زیبا. این میشه که مادر بزرگ من بچه دار که میشه اون میره سراغ یک خانم دیگری که اون خانم هم از خودش خیلی بزرگتر بوده و هم خیلی پولدارتر. ولی مامان بزرگ دیگه قبول نمیکنه که این با این شرایط زندگی کنه، با اینکه اون زمان خیلی این اتفاق روتین بوده و آدم‌ها این کارو میکردن، یعنی هوون میومده سرشون، به هر حال زندگی ادامه پیدا میکرده. پدر بزرگ هم به خاطر این طلاق مادر بزرگ از ارث محروم میکنه و این میشه که مامان بزرگ من تصمیم میگیره که بیاد تهران به تنهایی خیاط خونش رو اونجا بر خودش بپا میکنه. زنی 76 ساله در یک خیاطی 13 الی 14 متری بتوانند مثل یک انجمن یا نهاد کار کنند. اسم ایشان خانم طاهره طهوری است که در دوزندگی کوچک خود، دوزندگی فریبا، روزانه حدود 30 الی 40 نفر از زنان محله را پذیرا است. من فکر میکنم تو اون دهه مادر بزرگ من خیلی زن توانمندی بوده که تونسته خب به هر حال یک زن تنها با یه بچه توی تهران زندگی کردن و کسب و کار را انداختن اصلا ساده و آسون نبوده.
و بابام مامانم رو انتخاب میکنه برای زندگی. وقتی که 16 سالش بوده مامانم آشنا میشن و 18 سالش که مامان بوده با هم ازدواج میکنن. بابام همیشه میگفتش خیلی زنهای زیباتری از مامان دور و بر من بودن، ولی سودابه همیشه یک آدم خاصی بود که من میتونستم باهاش زندگیمو بسازم و واقعا هم با هم ساختم به معنای واقعی از صفر. پدرم اون زمان کارمند بود و مامانم هم درس میخوند هم مربی شنا بود. یه برادر دارم و ما طبقه پایین خونه مادر بزرگم زندگی میکردیم. با اینکه برای من مامان بزرگم یه اسطوره است، برای مامانم خیلی چالش برانگیز بود سالهای زندگی کردن توی خونه مادر شوهر. ولی یادم میاد روزی که مامانم یه انقلابی کرد و گفتش که ما باید مستقل بشیم و یه خونه ای رو تو خیابون ظفر پیدا کرد و زندگی رو میدونی سطحش رو خودشون عوض میکردن با پولی که جمع میکردن، کاری که هر دوتایشون میکردن و درسی که مامانم همزمان با بچه داری در واقع میخوند. چون اون زمانی که مامان باید دانشجو میشده دوره تعطیلی دانشگاه و انقلاب فرهنگی و اینا بوده و بعدش که دانشجو میشه بعد برادرم به دنیا میاد، یه وقفه میفته دوباره ادامه میده. تز دکتراشو وقتی که بیمار بود، روزهای پایانی زندگیش بود، همینجا توی خونه من نشسته بود با اکسیژنی که توی دماغش بود و سری که مو نداشت، به صورت آنلاین چون دوران کرونا هم بود از دکتراش دفاع کرد از پایان نامش و خیلی خیلی انسان خاصی برای من بود مامان. آره میشه گفت تو قدرتت رو از مادر بزرگت گرفتی هم از مامانت. آره میدونی من راهی جز این بلد نبودم هیچ وقت. یعنی زنهای دور بر من همیشه همین آدمهای قوی بودن که خودشون زندگیشون رو میساختن، منتظر نبودن که کسی دیگه ای زندگیشون رو براشون بسازه. حتی مامان من اونا از ملایر مهاجرت کرده بودن به تهران و پدر بزرگ من طی یه حادثه‌ای پاش میشکنه و دیگه نمیتونه کار کنه و مامان بزرگم 5 تا بچه رو خودش بزرگ میکنه با کار کردن. اونم برای من همیشه یه اسطوره بود. یعنی میدونی مامان منم مادرش رو دیده بود، من هم مادرم رو دیدم هم مادر بزرگام و راه دیگه‌ای به نظرم وجود نداره. آدم باید خودش سرنوشت خودش رو بسازه. پروسه بیماری مادر در کی شروع شد؟ چقدر طول کشید و چطور تموم شد؟ این مامان من سال 88 اولین بار مریض شد. چه گریم میگیره بستم. فکر میکرد یعنی خوب شد بعد از یه دوره 7-8 ماه درمان خوب شد. بعد خیلی زن قوی بود برای که من از پسش برمیام، باور نداشت که مریضه و کار روتین زندگیشو ادامه میداد. سنش هم کم بود، اون موقع 47-8 سالش بود که مریض شد. بعد 10 سال گذشت و دقیقاً در سالگرد 10 سالگی مریضیش دوباره عود کرد و یه انگار که تمام تنش یهو شعله‌ور شد و موبایلم که باز کردم و دیدم جواب پت اسکنش که تمام تنش نقطه‌های روشن بود، شکستم، واقعا شکستم. من اونجا فهمیدم که من اینجا خیلی ناتوانم، خیلی. 1 سال مامانم جلوی چشمام آب شد و از دنیا رفت.
سال کوتاهه اما دلم رضا نمیشه. وقتی مامانا از دست دادم مهر 400 من تازه بعد از ماما یاد گرفتم و بزرگ شم دیگه. خیلی زندگی من اون جمع جور میکرد، با اینکه من شخصیت مستقلی بودم ولی حضورش تو زندگیم خیلی پررنگ بود و من فکر کنم خیلی کارا رو بدون حضور اون نمیتونم انجام بدم. خیلی شکست بزرگی بود تو زندگیم، به خصوص این لحظه خاکسپاری مامانم. بغلش کردم، یه خونکی داشت، سینه‌مو چسبوندم بهش و این انگار جای این یه تیکه سینه‌م احساس می‌کردم که این خونکیش تا مدت‌ها روی تنم مونده و مثل یه جدا شدن، شاید مثلا یک نوزاد از رحم مادر بود. یه حس خیلی عجیبی بود، انگار که منو کندن ازش و مامانو بردن و من انقدر اونجا احساس ناتوانی کردم و فکر کردم که من اینجا دیگه هیچ توانایی ندارم و فهمیدم که این نقطه است که من ناتوانم، ولی بقیه جاها من میتونم سرنوشتم رو عوض کنم. مرگه که چاره نداره و من مجبورم که اونو بسپارم به خاک. اما باید برای دختر خودم، اون زمان نواب بود، قوی باشم، باید جمع کنم زندگیمو و نذارم زندگی اونم خراب شه. من خیلی تغییر کردم، هم بزرگ شدم، هم یاد گرفتم مسئولیت پذیر باشم، یاد گرفتم که بدون مامان زندگی کنم. خیلی سخت بوده، خیلی، به خصوص الان که بچه دومم به دنیا آمده خیلی جای خالیشو حس میکنم، ولی پوست انداختم، یک شهرزاد جدیدی از تو به وجود اومد که فهمیدم باید بزرگ شم، بعد مسئولیت کارهامو بپذیرم و باید بفهمم که بدون حضور مادر هم میشه زندگی کرد و پذیرش واقعا بپذیرم، نبودنشو بپذیرم و نبودن خیلی چیزهای دیگرم بپذیرم. خیلی چیزهای دیگه میتونه نباشه، خیلی اتفاقهای بدی میتونه بیفته که اصلا مهم نیست، میتونی ازش عبور کنی. عزیزم، شهرزاد قشنگم، دختر خوبم، دیگه نبینم پستای ناامید کننده بذاری خانه روی آب و نمیدونم فلان. تو وقتی موفقی که خودت به خودت ایمان داشته باش، تو اهل ریسکی، قوی هستی، میتونی، پس مطمئن باش موفق باشی. دیشب میخواستم صف بغلت کنم، تن خستت و چشمای خستت رو ببوسم. بچه که بودم دلم نمیخواست مهندس بشم نه دکتر بشم. شغل جدی پشت دفتر نشستن و اینا رو هیچ وقت خوشم نمیومد ازش. بچه که بودم دلم میخواست گرافیست بشم، یعنی گرافیست که در واقع دلم میخواست انیمیشن برای بچه‌ها بسازم. ولی زمانی که موقع انتخاب رشته بود، مامانم و بابام اینجوری بودن که تو ریاضیت خیلی خوبه، تو شاگرد اولی و درست خیلی خوبه، حیفه بری هنرستان. هنرستان اون موقع گناه بود، نمیدونم چرا. و فکر میکردم که خب حالا که گرافیک نشد و نقاش نشدم، چی کاری دیگه ای دلم میخواد بکنم؟ فقط آشپزی میومد تو خاطرم، یعنی آشپزی کردن. به خاطر همین سال آخر تغییر رشته دادم، از ریاضی رفتم انسانی و وارد رشته‌ای شدم که دلم میخواست. چی بودم؟ هتل داری. تحقیق کردم، دیدم که هم دانشگاه آزاد تازه آوردتش و هم دانشگاه علامه اون موقع داشت. من سال اولی که رفتم هتل داری، وقتی دیدم که قرار نیست آشپز خونه‌ای وجود داشته باشه توی این مدرسه و فقط همه چی داره تئوری میگذره، یه سرچ اینترنتی کردم که آیا مدرسه‌ای در فرانسه هست که زبان انگلیسی آشپزی درس بدن و مدرسه کورون بلو ولی تیتری بود که اومد بالا و از اونجا من فهمیدم که خب بله یه مدرسه هست و من اونجا رفتم تو وبسایتشون،
یه جایی بود که میگفتش که اگه دلت میخواد میتونیم ما برای تو ماهنامه داشتن، ماهنامه گزارش هاش رو برات ایمیل کنیم. من کلیکو زدم و هر ماه برای من این ماهنامه های کوردون بلو ارسال میشد و همیشه تو ایمیلم بود. یعنی هر وقت میرفتم تو ایمیل یه تیتر ل کوردون بلو بود. توی خونه شیرینی میپختم، به سری کافه های گاندی شیرینی میدادم، ولی کار اصلیم با مامانم بود و من مربی شنا بودم. به بچه‌ها شنا یاد میدادم و خیلی خوب ازش پول در می آوردم. من از مثلا 14 سالگی توی استخر به عنوان کمک مربی وای میستادم و فکر میکردم استخر بهم پول میده، ولی اینو مامان و بابا به من میدادن. بابام هیچ وقت هیچ چیزی رو همینطوری بهمون تحویل نمیداد. هیچ وقت ما تو زندگی پول تو جیبی نداشتیم. تو بچه که خیلی حرصم البته این موضوع در می آورد، خیلی عصبانی میکرد، ولی اینجوری مجبور بودیم پول جمع بکنیم. ازدواج، من با بابک سال 89 آشنا شدم. تو همون نگاه اول که میگن از یکی خوشت میاد، واقعا فکر کنم ناخودآگاه ها با هم صحبت میکنن، یعنی میفهمن، زبون هم دیگر رو میفهمن. و اتفاقی که افتاد این بودش که حس میکردم که خیلی آدم منه. بابک خیلی مرد باهوشی بود، خیلی توی همه جوانب حواسش جمع بود. از این حواس جمعی لذت میبردم، از اینکه توانمند بود، از اینکه انگلیسی خوب حرف میزد، از اینکه ارتباط خوب با آدمو برقرار میکرد، از اینکه انسان مهربونی بود. بهش اطمینان داشتم که میتونم با این آدم بسازم. من عاشقش شدم و بله دیگه ما زیر درخت خرمالوی حیاط مامانینا یه اخکنون ساده با مزه گرفتیم و همون، بیشتر از این دلم نمیخواست. بابک آدم خیلی جاه طلبی بود و منم همینطور. با قرض و حوله و به قول معروف حساب کردن روی اون جایزه های آخر سال و نمیدونم اون عیدی و سنوات و پاداش و همه اینا، ما ماشینمون رو عوض کردیم، زندگیمون رو بهتر کردیم و یواش یواش با هم دیگه اینو ساختیم و بردیم جلو. 4 سال بعد از ازدواجمون من باردار شدم و همین که نواد دنیا اومد، خب من از دنیای کار فاصله گرفتم. اون موقع چون کار با مامانم میکردم خیلی ایزی بود، راحت بود، میشد نرم سر کار. بعد یهو احساس کردم که خیلی افسردم و حالم اصلا خوب نبود از این مدل بودنه. به پیشنهاد بابک، چون چیزای خوشمزه همیشه درست میکردم، گفتش یه پیجی درست کن، خب رسیپی بذار. یه پیجی درست کردم، شروع کردم رسیپی گذاشتن. یواش یواش این جدی‌تر شد و من اونجا یه پستی گذاشتم و گفتم که من دلم میخواسته همیشه برم مدرسه کوردون بلو. و بعد بابک بعد از اون پست به من گفت واقعا دلت میخواد بری؟ الان میتونی بری یا؟ ولی برای من خیلی دور از ذهن بود، برای اینکه هم هزینه‌اش خیلی زیاد بود، همین که دیگه با یه بچه 1 سال و نیمه من کجا میخواستم پاشم برم. مامانم گفت من بچه‌تو نگه میدارم، بابکم گفت هر جوری هست پولشو جور میکنی و جور شد. عمومم فرانسه زندگی میکرد، میتونستم پیش اون باشم. مامانم با هم اومد، بچه‌مو نگه داشت. توی مدرسه کوردون بلو که بودم، همشاگردیام ازم میپرسیدن که خب تو اومدی اینجا درس میخونی، میخوای بعدش چیکار کنی؟ من میگفتم که خب من میخوام شیرینی فروشی خودم رو داشته باشم. بعد همش به خودم گفتم چرت و پرتی به اینا میگی، مثلا شیرینی فروشی خودت چجوری میخوای داشته باشی؟ یه بچه کوچولو داری، اصلا یه کار راحتیه. برگشتم و بعد فمشیک اومد جلو چشممون، اونم تو محله آراد بود. آراد گفت یه مغازه باحال هست میخواین؟ من گفتم نه. بعد رفتم دیدم
وای چقدر اینجا مثل منه و گرفتیمش. سال 97 ما مغازه رو دیدیم، اردیبهشت 98 باز کردیم و بعد کرونا شد و البته قبل از کرونا آبان 98 بود و بعد دی ماه 98 هواپیما و بعد کرونا. یعنی بیزنس ما با این شرایط شروع شد. شهریور 98 اومدم پلمبمون کردن 2 هفته آنی. یعنی ببینید اومدن گفتن برید بیرون، در رو بستن و تمام مواد اولیه من اونجا بود و به خاطر حجاب دخترام و دختره که اونجا کار میکردن، یکیشون یه ذره از پاش بیرون بود، یکی عکس گرفته بود و رفته بود فرستاده بودن برای اماکن و خیلی اتفاق دردناکی بود. اون یکی از نقطه های تاریک این دوره کاری منه. خیلی به من فشار اومد، خیلی گریه کردم، خیلی سخت بود برای من برو بیای تو این دادگاه ها و التماسی که میکردم به آدم هایی که اجازه بدن که من این کار رو ادامه بدم. ترسیده بودم که دیگه نتونم کار کنم و این خیلی حس بدی بود، خیلی وحشتناک بود وقتی که به من گفتن که همین الان اگه وثیقه نذاری بعد امشب رو بخوابی زندان، یعنی این زندان بازداشت موقت. اصلا این بودویی که زنگ بزن فلانی وثیقه بیاره، این کارو کنی، سنا رو ثبت کنیم، گریه، حس این که میخوام از بچم دور باشم و به خاطر کارم، خیلی حس بدی بود. تو به عنوان یه کارفرما تذکر حجاب نمیدادی به بچه؟ هیچ وقت. خیلی غم انگیزه این تیکه، خیلی بخش غم انگیزیه. نه من میگم اصلا چیز میشم، خیلی احساساتی میشم، خیلی ناراحتم بابت این محدودیتی که همیشه ماها داشتیم. نوع پوشش خیلی غم انگیزه که مثل که یکی بخواد بهت فشار بیاره که تو چی باید بپوشی، چی کار باید بکنی، چجوری حرف بزنی، نخونت لاک داشته باشه نداشته باشه، قیافت چه شکلی باشه، لباست چجوری باشه، خیلی زور داره برای آدم. برای اینکه در این حال خیلی از همه آقایون میتونستن خیلی راحت تر از ماها باشن. نه من هیچ وقت تذکر حجاب ندادم. چرا همون 98 ول نکردی بگی دیگه کرونا، دیگه اون بسته، دیگه نمیتونم؟ من شروع نکرده بودم که بخوام تمومش کنم، یعنی بازی نبود برام، زندگیم بود، کاری بود که باید میکردم و اسمم پشت اون شیشه بود. اسم من نباید کنده میشد از پشت اون شیشه، باید ادامه دار میشد و من ادامهش دادم. من دلم میخواست از انقلاب برم لاله‌زار، دلم میخواست تو لاله‌زار و فضای قدیمی لاله‌زار رو احیا کنم. قدرتشو که ندارم البته، اونجا شده چراغ فروشی، ولی خیلی دلم میخواست که تو لاله‌زار یه فضایی داشته باشم. ولی تقاضای مشتری‌ها ما رو کشید به منطقه 1. اینجا نزدیک خونم بود و دست گذاشتم روش و به دستش آوردم. ولی بیچاره شدیم سر ساختنش، سر دکور کردنش، بدهیایی که بالا آوردیم، وامایی که گرفتیم و هر آنچه که سرمایه جمع کرده بودیم فروختیم برای اینکه اینی که می‌خوایم بسازیم.
چهار سال اینجا بودیم، یهو صاحبخونه گفتش که من 2 میلیارد و 500 کرایه میخوام. ماهی 2 میلیارد و 500. و خیلی بامزه به من میگفت آقای صاحبخونه، میگفتش که تو نشان شوالیت رو از مغازه من داری. من خیلی برام جالب بود که چرا واقعا همچین تفکری داره. سخته، خیلی‌ها نمیتونن زنی که صاحب کسب و کاره رو تحملش کنن. اول آواخ نبود کرونا بود. آخه عاشق شعبه الهیاتونم و خیلی قصه خوردم که دستش بود. منم قصه خوردم. خیلی خوشحالم می‌بینم. قربونتون برم. مرسی. محبت عزیز دلی. قربونتون. اول شما خوبی؟ مرسی افتخار دادی. خوش اومدی. مرسی سپاسگزار. الهی شکر. مبارکه. بابا چطوری؟ خوبی؟ سلام علیکم. اول شما دیدی پایینو؟ دیدم. اینا زده بودن دیگه، من هیچ چاره‌ای نداشتم. بسته شدن آتلیه پدرمو در آورد. این وسط من 2 تا قرارداد دیگه هم بستم. می‌خواستیم بزرگش کنیم. یه مغازه 600 متری تو آجودانیه، یه دونه مغازه و یه کافه توی فشم، یه هتل خیلی بامزه. و در 1 روز تو اردیبهشت ماه هر جفتش کنسل شد. من باردار بودم. آتلیه هم کنسل شد. آشپزخونه‌ای که توی آتلیه بود و بعد منتقل می‌کردیم به یک جای جدید. رفتیم صدخندان. فشار شدید مالی بهمون اومد. به محض که اونجا رفتیم به بار سردخونمون آتیش گرفت، همه چیمون اون تو سوخت و بعد جنگ شد دقیقا بغل آشپزخونه رو زدن، همه آشپزخونه شد پر خاک. حالا شانسمون این بود که زیر زمین بود، خیلی آسیب آنچنانی نخوردیم، ولی فشار اومد. جنگ خودش 1 ماه ما رو عقب انداخت. و بعد این وسط من برای قولی که به بچه‌هام داده بودم، یعنی که بهشون گفته بودم که ما داریم بزرگ میشیم، 80 نفر سر یک میزی نشسته بودیم شب عید سال 403 و بچه‌ها همه خوشحال بودن بابت این موضوع. و یهو همشون از دست داده بودم. و بعد برای اینکه جا نزنیم، خب حیات فمشیک و یهو یکی بهمون گفتش که اینجا رو دارن میدن. صاحب خونه گفتش اگه میخوایم میدمش به شما. با هزار بدبختی ما حیات فمشیک رو گرفتیم و شروع کردیم به بازسازی کردن برای اینکه فقط جا نمونیم از مسیره. خیلی چالش برانگیز بود، برای اینکه من تمام پولایی که توی آتلیه خرج کرده بودم همونجا گذاشتم اومدم، برای اینکه یه عالمه خرج دکور کرده بودیم. دوباره اینجا باید از نو همه چی دکور می‌کردیم. منم به کم قانع نیستم، باید اون چیزی باشه که من میخوام. 6 ماه هم اونجا طول کشید زایمان کردم و پسرم 3 هفته بود، 3 هفتهش بود که رفتیم با هم دیگه سر کار، چون باید میرفتیم. خیلی کار سختیه ها. ما اینجا قبلا پسرامون همه این کارا رو انجام میدادن، الان همه کارگاه شدن دخترا، همه این کارهای سخت هم خودشون انجام میدن. بعد تون هم بزنه که این گوله نشه، دست قوی میخواد. مثلا هم توانمنده. من کارگاه ما خیلی بیسش زنونه شده، البته خیلی پسرای زیادی هم داشتیم، ولی الان فکر کنم تازگی‌ها پسرای زره کارهای راحت‌تر رو ترجیح میدن. حداقل من اینطوری توی این چند وقت متوجه شدم، یا اینکه شاید اشکال از ماه نمیدونم. من تو خانواده‌ام زن قوی ندارم. اولین زن قوی که دیدم خانم شهرزاد بود و بهم کمک کردن که رو پای خودم وایسم. 3 سال مستقل شدم از خانواده و هیچ موقع این جمله‌شون یادم نمیره که برگشتن گفتن که اگه یه روزی ببینم احساس بکنی که داری میافتی زمین، زانوات خم شده، مطمئن باش میزنم محکم پشتت که صاف وایسی. تو هیچ موقع نباید بیافتی زمین و بدون که من پشتتم. خانم شکوهیوند از نظر من یک زن بسیار قدرتمند
مهربون، دنبال اینن که همه چیز بهتر باشه و حتی اون چیزی رو که ما اینجا داریم توی منومون ارائه میدیم به مهمونامون رو خیلی دوست دارن که آیتمایی باشه که جدید باشه و مردم رو آشنا بکنه با یه سری چیزا. از نظر من متعهد بودن به یک سری اصول و اصالت شهرزاد هستش که اینجا رو خیلی متفاوت کرده. به نوعی اسطوره میتونن باشن توی حالا این صنف بیشتر، از بابت اینکه خب یه سری کارهایی کردن که منحصر به فرد بوده و کاری که انجام میدن با اصالته. برای من خیلی آدم با ارزشیه و قابل احترامه و من همیشه به چشم خالق میبینمش، خالق طعم، خالق راه، خالق شیرینی، خالق مزه، خالق اون چیزی که همیشه تو وجود من بوده و خاموش بوده و اون آدم روشنش کرد. برای من حداقل الهام بخش ترین آدم زندگی میده تا الان. خوبی دخترا و پسرا امروز یه پسر داریم تا آشپزخونه. الان صبح چیز بود رفت؟ رهان بود، چیزش تمام شد رفت. چه خبر؟ سلامتی؟ موضوع میزون؟ امن و امان. وقتی که این کار رو شروع کردم اینطوری بود که خب هر کسی دستپختی داره و یک تاچ شخصی داره، یعنی امضایی بر پای یک کاری که داری انجام میدی خودت بندازی. خب شیرینی پزی فرانسوی یه اصولی داره که من اونجا اصول بیسیکش رو یاد گرفتم و میتونستم اینجا همون رو کپی کنم و ارائه بدم، خودش هم به نوع خودش خاص بود. ولی از نظر من اون کافی نبود، من باید امضای خودم رو پای این شیرینی‌ها میذاشتم. امضای من از مملکت خودم میاد و از میراث خوراکی من، از اون چیزی که باید دوباره فکر میکردم احیا بشه، مثل بالقیماق، همون سرشیر و عسل. من سرشیر و عسلی که مثلا توی اردبیل توی یه ظرف یه بار مصرف با نون بربری خوردم و تبدیلش کردم به یک اکلر خوشمزه و شیک فرانسوی. امضای من مواد اولیه‌ایه که توی مملکت خودمه. ما از نظر آجیل و مغزیجات اجرای حرف اول داریم میزنیم. حالا هستن جایی که خیلی خاص باشن ولی ایران مغزیجاتش بی‌نظیره. پسته ایرانی، فندق ایرانی، بادام ایرانی، اصلا درجه یک. مواد اولیه هر چی که بود ما خودمون تهیه میکنیم و میکردیم و این اصالت و این اوریجینال بودن رو من دوست داشتم. به خاطر همین پروسه سخته کار خودشو کرد. بنه پسته وحشیه توی زاگرس معمولا، یعنی ما چیزی که میخریم همیشه برامون میاد از تو کوههای زاگرس، خودرو در واقع رویش میکنن، بزرگ میشن. اولین بار که میخواستم کارمو شروع کنم رفتم یه بنکداری توی بازار تهران. بعد دنبال این بودم که خب یه آجیلایی پیدا کنم یه جایی که قیمت مناسب باشه. و گفت اگه یه چیز قیمت مناسب میخوای به جا پسته اینو ببر. گفتم به جای پسته چیه؟ این به خودش یه شخصیتی واسه خودش داره، چون به حال یه تقلبایی که میکنن، چون این قیمتش نسبت به پسته ارزون تره ولی خیلی ریچه، خیلی مغذیه، مقویه. بعدم ما توی شیرینی پای برستمون میزنیم، همین باعث شده که این بشه امضای خودمون. من نقشی که تو بچگی انتخاب کردم که تو بزرگی داشته باشم مامان بودم. مامانا معمولاً به واسطه غذا درست کردن خانواده رو دور هم جمع میکنه. من خانواده رو گسترده تر دلم میخواست. دوست داشتم که غذا درست کنم و آدما بیان پیشم و این احساس میکنم این نقش مادر بودنه همچنان تو کارم هم ادامه داره، چه از بابت بچه هایی که با هم کار میکنن و چه آدم هایی که میان غذایی که ما میپزیم و میذاریم جلوشون میخورن. این ارتباط خیلی ارتباط جذابیه، یک شکل خاص و باحالی داره که من تصویرش رو از بچگی میدیدم و دوست داشتم که داشته باشم. شدی فوتبالیست چی؟ آره. یعنی نمیخواد کار من رو ادامه بدی؟ یعنی من بیزنسمو چیکار کنم پس؟ من بهت کمک میکنم، فقط نه میخوام یعنی کار خودم داشته باشم. فقط فوتبال؟ آره. شهرزاد برای من تعریف میکنی؟
سخت. برای من الان خیلی معنی زیادی داره شهرزاد. کلا به خود شهرزاد، وجود شهرزاد افتخار میکنم، به کلیتش، به هر چیزی که میتونه بهش متعلق باشه. مامان من یه جور آدمیه که همیشه تلاش کرده، یعنی همیشه رو خودش ساخته شده. مامانم همه این چیزا رو شنیده، مثلا همه کپیش کردن. مامانم واسش مهم نیست. قویه، جسور، خلاق، با دل و جرأت، ساختار شکن، یه شور و شوقی داره و داشته همیشه که اون شور و شوقه همیشه بردش جلو. شهرزاد سخت کوشه، کمالگراست و بهترین چیزو همیشه میخواد. شهرزادو خیلی دختر مدیر، مدبر، هنرمند، چون ذهنش خیلی ذهن هنریه. من همیشه گفتم زنهای زندگی من همشون قهرمان بودند، مادرم، همسرم و دخترم، و خب من خیلی خوشبختم. برای منم خیلی حس بزرگی داره که مامانم همچین آدمیه. این یه چیز بامزه‌ایه که من هیچ وقت ازش حرف نزدم. این یه بروشوریه که توسط وزارت کشاورزی چاپ شده بوده در فرانسه. دولت فرانسه 140مین سال اهدای این نشانو وقتی که خواسته حالا جشن بگیره به قول معروف، یه سری از آدم‌های شاخصی رو که این نشان رو دریافت کردن از 140 سال قبل رو اینجا توی این بروشور آورده، یعنی فقط شاخص‌هاشو نه همه رو. و بعد در سال 2023 من رو به عنوان نوتبل، یعنی آدم شاخصی که این نشانه دریافت کرده، معرفی کردن. و اون زمان در واقع سفارت فرانسه دوست نداشت که خیلی در مورد نشان و این بروشور صحبت بشه، به خاطر اینکه زمان جنبش بود و به خاطر یه سری زندانی‌هایی که توی اینجا داشتن نگران بودن و دوست نداشتن خیلی راجبه، حالا به خصوص چون منم زن بودم نمیخواستن راجبش صحبت بشه. اینه که موند، ولی جای گرمش تو قلب من همون موقع بود، نیازی هم نبود خیلی مطرحش. خب ما نزدیک سفارت فرانسه بودیم، خیابان انقلاب. همیشه باگتاشون و کرواساناشون رو همیشه از ما می‌خریدن. و یک بار خانومی که سفیر فرهنگی، در واقع آتاشه فرهنگی سفارت بود، به من گفتش که من میخوام یه چیزی رو برای تو درخواست بدم، تو قبولش میکنی یا نمیکنی؟ گفتم چی؟ گفت یه نشانی داریم اینجوریه و اینطوری. گفتم من میدونم این نشان چیه، ولی چرا به من؟ مثلا من شیرینی پزم. بعد گفتش نه، ما در زمینه خوراک و کشاورزی همین نشان رو داریم و به نظر ما شما لایقشی. البته که باید حتما 10 سال سابقه کار داشته باشی، سابقه تو کمتره ولی دستاوردات بیشتره. اجازه میدی که این تقاضا رو بدیم برای تو؟ من گفتم چرا که نه. برای اینکه من اون موقع آقای کامبیز درنبخش که کاریکاتوریست و نقاش هستن نشان شوالیه گرفته بود و یه روزی داشتم با مامان حرف می‌زدم و گفتم که خیلی به نظرم این نشان پرستیژس و بامزه است، شوالیه. و به مامانم گفت خب تو هم یه روزی شوالیه میشی. تو مریضی‌های مامانم بود. گفتم که به شیرینی پزی چیه؟ به هر چی بدن به شیرینی پز نمیدن شوالیه. و اون گذشت و تا اون روزی که این خانم به من این پیشنهاد رو داد، ببین انگار که اصلا یه چیزی در من ترکید، یه حس عجیبی که واقعا داره میشه. و خب 1 سال زمان که برد تا اینا به من جواب بدن که شد، که خیلی جذاب بود. واقعیت برای این جذاب بود که نه فقط نشانه و تایتله، بیشتر این که این زحمت هایی که داری میکشی و یکی دیده و یکی داره برات دست میزنه. این دست زدنه خستگی در کننده بود. و بعد از دست دادن مامان شاید بگم یه جایی که خیلی اولین بار خوشحال شدم و عمیقاً احساس خوشحالی کردم اون لحظه‌ای بود که این مدال به سینم نشست و لذت بردم. خانم شهرزاد شکوهی‌بند از طرف جمهوری فرانسه و وزیر کشاورزی و استقلال غذایی
و به موجب اختیاراتی که به من اعطا شده است نشان شوالیه لیاقت کشاورزی جمهوری فرانسه رو به شما اعطا می‌کنم. افتخار بزرگی نصیب من شده است که در مسیر زندگی کاری نه تنها من بلکه زنان و مردان بسیاری که در این رشته مشغول هستند تاثیر خواهد داشت و من از این بابت قدردان دولت فرانسه، وزارت کشاورزی و خوراک فرانسه و سفارت محترم فرانسه در ایران هستم. از امروز فقط یک فطرت به دلم خواهد ماند، آن هم نبودن مادرم در این مراسم ردیف جدا کنار باباست. حسرت خیره شدن به چشمانش وقتی با تماس وجود تحصیل نمی‌کنند. شک ندارم هیچ کس به اندازه ماماسودی از این اتفاق خوشحال نمی‌شد. هرچند من مطمئنم که اون این روزها از پیش دیده. من همیشه برای بچه‌ها مثال میزنم، میگم ما یه کشتی سواریم که روی یه اقیانوسی داریم میریم جلو. حالا یه سریام تو این کشتی هم مسیرمان، همیشه یه موجی میاد ما رو میدزی، دوباره میایم بیرون، دوباره یه سری از این کشتی پیاده میشن، حوصله‌شون سر میره یا مسیرشون جدا میشه. یه سری هم که با ما هم مسیرن داریم ادامه میدیم. من این کشتی رو متوقف نمی‌کنم. ساختمش که بشه میراث بچه‌هام. از من باید این بمونه. دوست ندارم که متوقفش کنم. واقعا چی شد شهرزاد؟ اصلا میدونی تجربه اون غم دست جمعیه بعد از دیما خیلی یه فاجعه‌ای بود که جایی هم نمیتونستی ازش حرف بزنی. اینترنت قطع بود، حرفی هم نمیتونستی بزنی. میدونی تجربه مواجهه آدم با سوگ خیلی متفاوته و من اون موقع به آدم‌ها به هم پرخاش میکردن. اگه از کسب و کارت حرف میزدی میگفتن تو داری توهین میکنی به خونه آدم‌هایی که رفتن و اگر اصلا کاری نمیکردی میگفتی چرا کاری نمیکنی، چرا حرفی نمیزنی. ولی میدونی ما توی بد جای گیر کردیم مریم، یعنی ما نه این وریو داریم نه اون وریو داریم. ما تو جایی گیر کردیم که نمیتونیم از غممون بگیم، نمیتونیم از زندگی بگیم، نه فقط باید وایسیم، صبر کنیم و نگاه کنیم. جایی که ما کافه جدیدمون رو باز کرده بودیم وسط خیابان انقلاب و وسط جنگ، در واقع جنگ اعتراضات از هر دو طرف، اتفاقهایی که باعث میشد که اصلا کسب و کار ما همینطوری هم که کار نمیکرد، همینطوری هم افت کرد و اومد پایین و پایینتر و صابخونه ها توی این دوره واقعا فاجعه بودن. جایی که کارگاهمون بود، جایی که فمشیک هست و در واقع حیات فمشیک. من یادم میره یه روزی وسط جنگ بود و من وسط راه دیده بودمش، گرفتم جلوشو، گفتم ازت خواهش میکنم، اشکم هم همینجوری داشت میومد ناخودآگاه، گفتم ازت خواهش میکنم تو این روزای جنگ هوامونو داشته باش. و گفت باشه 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 و گریه نکن، باشه باشه من حواسم هست. من بهش گفته بودم که میشه این روزا رو ازمون نصف بگیری، گفت باشه باشه. ولی جنگ که آتش بس شد اصلا از این رو به اون رو شد، اومد و طلب کرد با همون به قول معروف اون افزایش کرایه رو تو همون روزهای جنگ که ما
هیچ کاسبی نکرده بودیم. پول منو بده، پول منو بده، پول منو بده. و اون و صاحب کارگاه که ما و بگم اینو نمیتونم بگم کارگاهم، من کارگاهم زیر مسجده که من انتظارم این بود که بیشتر از این حرفا درک بشه تو اون شرایط. خیلی انتظار داشتم که این وسط حداقل هیچی که این مملکت بهونه بده رو این موضوع حساب بکنم که یه ذره درک میشه. چند نفر تعدیل نیرو کردی؟ این نزدیک 40 نفر. سخت بود؟ ببین یه سری ناخواسته بود و اینکه خب خیلی از بچه‌ها از شهرستان‌ها اومده بودن پیش ما کار می‌کردن و مجبورن برگردن به خانواده‌هاشون. یه سری هم واقعا به خاطر شرایط اقتصادی حقوقشون عقب افتاده بود و این بعد یکی از دردناک‌ترین اتفاقایی بود که من در دوران بیزنسم تجربه کردم. ولی میدونی چاره‌ای هم نداشتم، نمیتونستم آدم‌ها رو به زور کنار خودم نگه دارم. یه سری خودشون رفتن، فقط وایستادم و نگاهشون کردم و ازشون عذرخواهی کردم که شاید واقعا یه جاهایی من کم آوردم. توی مدت هم به رفتن فکر نکردی؟ نه ببین راستش رو بخوای چرا هر از گاهی به ذهنم میاد که مثلا خب با بابک حرف میزدیم، خب مثلا بریم کجا بریم، خب مثلا چیکار کنیم. من اینجا ساختم من دونی مثل اینه که له کنم تمام ساخته های خودم و با پا برم روش. راحت ترین کار جا زدنه به نظرم. یعنی من اگه الان کسب و کارم ببندم خیلی اوضاع بهتره. من از لحاظ اقتصادی تو سال گذشته فاجعه بود برام و اصلا نمیتونم برات توصیف کنم که چه فشار روانی از بابت چکای برگشتی، حقوقای عقب افتاده بچه‌ها، دیر کرده اجاره ها. ولی من اینجا ساختم، من اصلا دلم نمیاد که اینا از دستش بدم. میدونی هنوز به اونجا نرسیدم که بگم که جاشه که ببندم و من اصلا این بیزنس رو نساختم که بخوام وا بدم، میدونی، برای که هر لحظه ای که بهم سخت گذشت بذارم برم. من میگم آدم ها تو زندگیشون روزای سخت دارن، روزای خوب هم دارن. این روزای سخت منه. روزای سخت من تنها نیست، روزای سخت همه جامعه است، همه ایرانه، همه ایرانی است. بعد وایساد و پاش موند. خیلی جالب بود. یه خانمی از اتفاق آشناهای دوستامون بود، یعنی از دوستمون بود و الان خارج از ایران زندگی میکنه. تا بلافاصله که مثلا من تونستم یه فیلتر شکنی پیدا کنم و یه استوری گذاشتم، بعد از آتش بس بود، ساعت باز بودن کارمو نوشتش که خلایق هرچه لایق، شماها لایق همین چیزایی. به من گفت تو با شیرینی فروشی ایران رو نمیسازی. من میدونی من ادعایی ندارم از این که با شیرینی فروشیم دارم ایران رو میسازم، ولی معتقدم که من و دیگرانی که کنار من دارن کار میکنن، یعنی مثلا تمام کسب و کارها، همه رستوران ها، همه تئاترها، همه کتاب فروشی ها، تمام جاهایی که تبادل فرهنگ اتفاق میفته توش، آدما رو به گپ و گفت، به تفکر وادار میکنه، موجب نگه داشتن ایران میشه. و چرا ماها داریم تلاشمون میکنیم بسازیم، ما سازندگی داریم میکنیم، ما در بدترین روزهای اقتصادی این مملکت داریم میسازیم، داریم نگه میداریم خودمونو. و اگه ماها که توی ایران موندیم و داریم میسازیم هم نباشیم، چی دیگه از اینجا میمونه؟ و خیلی تلخه که یکی از بیرون بهت اینو بگه که
تو لایق همینی. نه، من لایق این نبودم. من میتونستم مثل تو که رفتی برم و خیلی راحت تر زندگیمو بسازم. بچه‌م دوچار حمله پنیک نشه با شنیدن صدای انفجار. ولی وقتی تصمیم گرفتم بمونم اینجا، حاضر نیستم اون چیزی که براش این همه تلاش کردم و بزنم زیر پا و دوباره برم. یعنی الان به خصوص، یعنی الان وقت رفتن نیست اصلا. من از امید داشتن میترسم. گفتم به اول حرفام امید واهی داشتن، از زیادی خوشبین بودن، ولی خب واقعا ما نمیتونیم بدون امید هم زندگی کنیم. محکومیم به آرزو داشتن.